आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. داوود چای بیارم؟ نه من نمیخورم ممنون. نمیخوری؟ اوه تو چای نمیخوری؟ از که اینطوری شدی؟ خودم هم نمیدونم چای میخورم یه حس بدی میگیرم. چند دقیقه هم داغ میکنم دیگه خوشم نمیاد چای بخورم. اصلا خوشم نمیاد. داغ میکنی؟ به خاطر استرسه. داوود چند بار گفتم فشار کاری تو کمتر کن. کارمندات پس برای چی هن؟ آره میدونم عزیزم. همین که ازدواج کنیم دیگه راحت تو زندگیم کیف میکنم. اینقدرم راحت نیست. به نظرم مامانم به این راحتی آروم نمیشه. میدونی چیه؟ دیشب وقتی اومد پیشم داشت به هم التماس میکرد. میگفت که فقط نفهمه که من دارم به خاطر تو طلاق میگیرم. داشت میگفت 1 ماه دیگه فکر کن و 2 تا 4 تا کن و تصمیم بگیر. داوود چرا فکر میکنه تو 1 ماه همه چی عوض میشه آخه؟ آقا شکور از شرکت بیمه اومدن. آره منتظرش بودم. بفرستش داخل. چشم آقا. آخه واسه چی از شرکت بیمه اومدن؟ خب آخه من برای چند نفر درخواست داده بودم ولی بیمهشون رد نشد. نمیدونم گفتم بیاد خونه با هم صحبت کنیم. آشناست چیز خاصی نیست. که اینطور. سلام علیکم. سلام علیکم. حالتون چطوره؟ خدا رو شکر. بفرمایید بشین. متشکرم. خب چه خبر؟ این فایل پزشکی شماست. متاسفانه همه آزمایشایی که دادین جوابش خطرناکه. زندگی شما تو ریسک بزرگیه. ریسک بزرگ؟ زندگی من؟ آره خب زندگیم که خیلی ریسکش بالاست ولی از نظر سلامتی چیزی نیست. ازتون خواهش میکنم آقا لطفاً جدی بگیرید. باید خیلی زود با دکتر مشورت بکنید. حرف شما رو زمین نمیندازم ولی خیلی ممنونم. خواهش میکنم. بله چند وقت مشکل دارید؟ چه مشکلی؟ من هیچ مشکلی ندارم. میدونید که سرطان کبد دارید؟
باشه. تو الکی نگرانی داوود. تو اصلا سرطان نداری. شاید نشنیدی. دکتر گفت سرطانم تو آخرین مرحله است. مرحله 4. ولی اینو کلن یه بار بهت گفت. چیزی که داشت روش تاکید میکرد این بود که اصلا نگران نباشی. بعدم تو هیچیت نیست. اصلا فرض کن چیزی تم باشه، خب میریم خارج. باید یه راه دیگه ای باشه دیگه. داوود، الان دیگه دوره‌ای نیست که بیماری ها علاج نداشته باشن. این روزا همه بیماری ها درمون دارن. حتما برای سرطانم یه درمونی هست. اصلا نگران نباش. تو به این آسونی ها چیزیت نمیشه. داوود، داری گوش میدی دیگه؟ تو هیچیت نمیشه. نگران نباش. شما همسر ایشونید؟ نه، ایشون دخترم هم هستن. بهتر بود که همسرتون اینجا می بودن. معمولا تو این شرایط خانوما به اندازه همسرشون غصه میخورن. حتی عملی که قرار روی شوهرشون انجام بشه انگار روی اونها میخواد انجام بشه. خب من و ایشون از هم دیگه جدا شدیم. خب کس دیگه ای هست؟ منظورم اینه خواهر، برادر یا کسی که بهتون نزدیک باشه. راست شرایط جسمی شما طوریه که هر بیماری بشنوه ممکنه نگران بشه. برای همین میخواستم کسی باشه که بتونه ازتون مراقبت کنه. قربان. آقای دکتر شما بفرمایید. من با ایشونم کنارشم. خودشم خیلی قویه. شما بگید. شما بفرمایید که مریضی من دقیقاً چیه؟ اصلا درمانی براش وجود داره؟ یا هر بیماری که هست چقدر شانس بهبودی داره؟ شما سرطان کبد دارید. سایز تومورتون خیلی بزرگه، به اندازه یه توپ تنیس در واقع. بدجوری هم داره پیشرفت میکنه و چه تو آمریکا چه تو پاکستان فقط یه درمان داره. فقط یه دارو هست که باید میل کنید. مرز بیماریتونم به جایی رسیده که درمان کردنش خیلی سخته. مشکله الان فقط میشه به وسیله یه دارو سرعت پیشرفتش رو کم کرد تا بتونید وقت بیشتری داشته باشید. نظر پزشکان آمریکایی و خود ما اینه که شما هرچه سریعتر داروهاتون رو شروع کنید و میل کنید. بهم بگید که چقدر فرصت دارم. به خدا توکل کنید. فرصتتون همون قدریه که اون نوشته. کار ما درمان کردنه. شما فردا بیایید تا ما داروهاتون رو بنویسیم و درمان رو آغاز کنیم. بقیه‌ش هم به خودتون بستگی داره. قربان. دقیقاً چقدر فرصت دارم؟ در واقع میشه گفت حد اکثر 6 ماه. بله، قبلا گفته نمیشد ولی الان روش ها عوض شدن. الان به بیمار میگن، چون یه سری کارها هست که فقط خودشون میتونن انجام بدن. میدونید که ما تو زندگیمون خیلی کارهای مهمی داریم. یه سری افراد هستن که ما خیلی وابسته شونیم. باید اونها رو به شرایط خوبی برسونیم، سرمایه هامون رو مدیریت کنیم و به وارث اصلیش بدیم و خیلی از این مسائل.
چطور ممکنه آخه؟ من دارم میمیرم و خودم اصلا خبر ندارم. یه آدم حسابیه سر حال توی 6 ماه تموم میشه. تو بدنم یه تومور اندازه یه توپ تنیسه و خودم خبر ندارم ازش. این غیر ممکنه. چطور ممکنه؟ چطور میشه همه چی رو ول کرد و گذشت رفت؟ هیچ وقت تو زندگیم به مرگ فکر نکرده بودم. من تازه داشتم از اول شروع میکردم. آخه این چطور امکان داره؟ تو تازه اومدی پیش من و اون وقت من وقتی برای زندگی ندارم. چطور ممکنه؟ ببین، چیزایی که دکتر بهم گفته رو اصلا احساس نکردم. هیچ مشکلی ندارم، هیچ چی نیست، هیچ دردی ندارم. ولی اونا اصرار دارن که من تا 6 ماه دیگه میمیرم. آخه یه آدم چطور میتونه بدون هیچ درد و رنجی بمیره؟ نه عزیزم، اینا آزمایش‌های من نیستن. قسم میخورم، مطمئنم اینا برای یه آدم دیگه. این آزمایش من نیستن. بسته بود. بهتره یکم بخوابی. لطفاً استراحت کن. بزن دایی، زنگ بزن. نه لطفاً به هیچ کس زنگ نمیزنی، به هیچ کس چیزی نمیگی. لطفاً نمیخوام این قضیه رو به هیچ کس بگم. بذار درستش کنم. بذار حلش کنم. خواهشان عزیزم، بذار خودمون حلش کنیم. من الان برمیگردم. الو. فکر کنم یادت رفته. نه هنوز طلاق گرفتی، نه هنوز با داوود ازدواج کردی. از ساعت 10 صبح غیبت زدی. الانم که ساعت 10 شبه. معلوم هست کجایی؟ نزدیکم. بیشتر از نیم ساعت منتظرت نمیشم. بعدم مینا، از سکوت من اینقدر سوء استفاده نکن. زودی بیا خونه، وگرنه دیگه صبرم لبریز میشه. باشه. من باید برم. تو هیچ جا نمیری. لطفاً یه بهونه‌ای بیار. لطفاً نرو لطفاً. من صبح میام. باشه، قول میدم. قول میدی که بیایی؟ معلومه. ساعت چند؟ تا ساعت 10. فردا با دکتر قرار داریم دیگه. میخوان درمان تو شروع کنن. بدون تو نمیرم بیمارستان. باید با هم بریم. منم میام. تو هم برو استراحت کن دیگه. باشه. میبینمت. زود
سرطان کبد دارید. سایز تومورتون خیلی بزرگه، به اندازه یه توپ تنیس در واقع. مرز بیماریتونم به جایی رسیده که درمان کردنش خیلی دشوار شده. الان فقط میشه به وسیله دارو سرعت پیشرفتش رو کم کرد. یعنی چی؟ ممکنه بشه تو خارج درمانش کرد، نه؟ دکترها جوابش کرده. میگن سرطانش بدجوری بخش شده. ای خدا. گیتی از این موضوع خبر داره؟ داوود گفته که به هیچ کس نگه. خب چرا؟ تو همچین شرایطی باید بقیه دورت باشن. نمیشه همچین روزای سختی رو بدون عزیزات بگذرونی. باید به مامانش بگه. باید بری خونه خودش. به نظرم الان وقتش رسیده که دوتاتون برگردین سر زندگی خودتون. دخترم، برای چی اینجوری نگاه میکنی مینا؟ تو اگه الان کنارش باشی مرگ اونو، زندگی خودتو، هر دوشو خراب میکنی. هر دوش خراب میشه. الان وقت دنبال احساسات رفتن نیست. الان وقت درست کردن روابطه. الان زمانش رسیده که تو زندگی تو از سر بگیری و بری پیش شوهرت. اونم باید یه شوهر خوب بشه و یه زندگی خوب با زنش داشته باشه. دخترم، قسمت بدجوری شما دوتا رو جدا کرده. الان اگه بخوای بیشتر از این بجنگی دیگه همه چی تو از دست میدی دخترم. همه چی تو. مامان شما چی میگید؟ ازم میخواید که داوودو ولش کنم؟ اونم الان که بیشتر از هر موقعی به من نیاز داره. اون الان به زن خودش نیاز داره دخترم، میفهمی؟ تو هم نمیتونی کنارش بمونی و آینده که خودتو تاریکش کنی. دخترم دیگه پس کن. تمومش کن. با اونا خودت این بازی ها رو در نیار دخترم. بذار اون بره پیش زنیش. تو هم رو دلت پا بذار و به فهد زنگ بزن دخترم. بعدم برو پیشش استرالیا تا که اونم از فکرت بتونه بیاد بیرون و آخرین روزای زندگیشو با آرامش کنار زنش و کنار بچهش به راحتی بگذرونه دخترم. برم استرالیا؟ شما چی دارید میگین مامان؟ دارید میگین من داوودو ول کنم و برم؟ میخواید که من خودخواه بشم؟ پس
پس میخوای چی کار کنی؟ میخوای که داوود با این حالش زنشو طلاق بده؟ یا میخوای خودت طلاق بگیری، چند روز باهاش باشی، بری خونهش، چند وقت خدمتشو بکنی، بعدم تو دستای تو بمیره، مثل تو فیلمایی که میسازن براش جون بدی و داستان عشقت رو توی کتابا بنویسن؟ تو 1 سال آتش این عشق خاموش میشه وقتی سرت به سنگ میخوره که بیای خونه یه زنداداشت بشینی بدون یار و یافر بمونی. دختر جون، مینا الان قضیه فرق کرده دیگه. عمر داوود به دنیا نیست دخترم، یه ذره فکر کن. قضیه یه عمر زندگیته، باید بیشتر بهش فکر کنی دخترم. میخوای کل عمرتو همینطوری بگیری بشینی؟ واسه همین خودم اومدم تا از دل همسرم در بیارم. تو کی اومدی؟ تازه رسیدم، واسه معذرت خواهی از همسرم اومدم. بیا پسرم، بشین. خیلی سفر طولانی بود. بشین، الان برات یه چایی حسابی درست میکنم. این همه راه اومدی، قشنگ خستگی در بره. نه خاله جان، وقتی برای خستگی در کردن ندارم. فقط واسه 24 ساعت اومدم مینا رو راضی کنم. بعدشم خاله گوشیشو که جواب نمیده، تلفن خونرم جواب نمیده و خب پشت تلفنم نمیشه خواسته ها رو بفهمی و نمیشه حال طرف مقابلتو ببینی. واسه همین گفتم بهتره بشینیم و رو در رو با هم حرف بزنیم. منم داشتم همین چیزها رو بهش میگفتم که بین زن و شوهر یه دلخوریایی پیش میاد، ولی معنیش این نیست که شوهر رو ول کرد و تنهاش گذاشت. دخترم هم بهم قول داده که همه چیو بتونه فراموش کنه و از اول زندگیشو کنار شوهرش شروع کنه، مگه نه؟ اگه هم دختر منه که حتما قدر همچین شوهری رو میدونه که این همه راه پا شده اومده تا فقط اونو راضیش کنه. این حتما باهات میاد پسرم. میخوام یه چند وقتی رو اینجا بگذرونم. نه اصلا نه. خیلی پیش مامانت بودی، حالا دیگه باید پاشی بری پیش شوهرت. دوست داری عروس منم پاشه بره خونه مامانش بشینه؟ آره؟ بسه دخترم، امکان نداره بذارم فقط تنهایی بره خونه. اصلا نمیذارم. البته اینجا خونه خودته، تو هر وقت بخواین میتونین برین. حالا منظورتون چیه خاله؟ یعنی میخواید زنمو از خونتون بیرون کنید؟ خیلی خوب، حالا که اینطوری شد من و همسرم همین الان از اینجا میریم. خودم میدونم تو پسر عاقل منی. اینه که نادونه. داشتم سعی میکردم بهش بفهمونم. شماها بشینین راحت حرفاتونو بزنین، من برم یه چای تازه دم براتون بیارم. مینا خانم اومده یا نه؟ نه آقا. ممنون.
وقتی شوهر یکی دوتا تماس جواب نمیده میتونی عصبانی بشی، ولی هیچ زنی درخواست طلاق نمیده. آخه دلیل این تصمیم ناگهانی چیه؟ منتظرم تا جواب تو بشنوم مینا. حس میکنم که تو زندگیت اضافیم. تو زندگی من اضافه یا من تو زندگی تو؟ تو دست و پای منو بستی فقط. چه جالب از وقتی اومدی پاکستان اینو فهمیدی؟ چطور تو استرالیا تو نفهمیدی؟ اومدی با هم آشتی کنی یا دعوا؟ من واسه این اومدم تا بهت نشون بدم با اینکه زندگیم تو استرالیاست و کلی کار دارم، اونقدر واسم با ارزشی که اومدم دنبالت. کسی که واسه همسرش ارزش قائله نه خونه‌شو عوض میکنه نه خانواده‌شو. سعی میکنه همه این نسبتاشو با اطرافیانش حفظ کنه. من اگه اینقدر بدم تو برای چی اومدی دنبالم؟ تو که بد هستی، اما زنایی که سر چیزای کوچیک تقاضای طلاق از شوهرشون میکنن اونا خیلی بدترن. پس واسه چی اومدی دنبالم؟ واسه اینکه تو عزت منی و منم عزتمو حفظ میکنم. الو، شما؟ من فهدم داوود. چطوری؟ آها، فهد. تو کی اومدی؟ مگه چیز عجیبیه؟ خب نه، آخه توقع نداشتم، برای همین. باشه، همو میبینیم. یعنی تو زنگ زده بودی صدای منو بشنوی؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه که با کی کار داشتی؟ خب با دیبا کار داشتم. اومده یا نه؟ نه، هنوز نیومده. منم خیلی متاسفم که نشد با کسی که به خاطرش زنگ زدی حرف بزنی. صبح ساعت 5 پروازه. چمدون تو ببند. بله مینا، چی شده؟ این یه دفعه از کجا پیدا شد؟ من شهربانو هم زنگ زدم. ببخشیدم، فکر کردم که میناست. مینا نمیتونه هیچ نسبتی باهات پیدا کنه پسرم. برای همین دیگه منتظر تماسش نباید بمونی. چطورمه؟ مگه با فهد آشتی کرده؟ اون داره فهد رو درک میکنه پسرم. برای اینکه شما دوتا تو شرایطی نیستین که بتونید به عشقتون برسین. فهد یه دفعه اومد باهاش آشتی کرد و منم مینا رو راضی کردم که باهاش بره و به زندگیشون برسن پسرم. متوجهی؟ هیچ مادری نمیخواد زندگی بچهش نابود بشه. تو هم میدونی که اگه این دفعه هم زندگیش نابود بشه شاید دیگه درست نشه. بسه دیگه بذار بره خونش. خودت هم برگرد خونت پسرم، پیش زنت، بچت، مادرت پسرم. بعدش هم برای مرگ اومده بشه. خدا نکنه پسرم که این اتفاق بیفته. خدا از عمر من بده به تو پسرم. تو خونه خودت خوش باش. بزرگ شدن پسرتو ببین. من هیچ وقت همچین چیزی نمیخوام. خیلی ممنون. دلت نمیخواد با من بیای؟ اصلا اینطوری نیست. میدونم نتونستی دوستم داشته باشی. با خودت فکر کردی همون جوری که راحت با هم عروسی کردی همون جوری عاشقم میشی؟
که اینطوری نیست. ولی مینا هیچ وقت اختیار زندگی تو دست دلت نده. همه تصمیمات دل خوب نیستن. اون بعضی وقتا آبرو برای آدم نمیذاره. عزت و جایگاه دختر تو جامعه از خواسته های دلش خیلی براش مهمتره. و اینو بدون یه فرق بین یه زن شریف و یه زن بدنام وجود داره. یه زن شریف دلش در اختیار خودشه، ولی زن بدنام در اختیار دلشه. اگه تو دختر خالم نبودی و منم عاشقت نبودم، برای اینکه تو این دریای ذلت غرق بشی از همونجا طلاقت میدادم. ولی میخوام یه فرصت به جفتمون بدم. اگه بازم حس کردی که نمیتونی با هم زندگی کنی، یک بار، فقط و فقط یک بار که بهم بگی طلاقت میدم. با نام خدا داروهاتون رو شروع کنید. روزی 2 قرص. بله چشم. ولی قرص که نمیتونه زندگیمو بهم پس بده. زندگی دست خداست. درست میگید. ولی اون ساعتش رو کوک کرده. احساس میکنم انگار یه جایی یه نفر نشسته همینطوری منو نفرین کرده. وگرنه چطوری یه دفعه زندگیم به یه مو بند شد و سفر بازگشتم شروع شده. نمیدونم چرا زندگی ازم رو برگردونده، با اینکه من خیلی سعی کردم که زندگیمو بسازم. توی یه هفته همه چی عوض شد. میدونید چه احساسی دارم؟ انگار یه نقاش برام یه نقاشی خیلی قشنگ کشیده، اونو پر از رنگ کرده و بعد با دست خودش روش رنگ سیاه پاشیده. همه که باید برن. امروز نوبت یکیه، فردا نوبت یکی دیگه. من الان جلوی شما نشستم. از کجا معلوم فردا همینجا باشم یا نه؟ فرق من و شما هم دقیقاً در همینه. شما داری اومدن مرگت رو میبینی. تازه من که میگم شما خیلی خوشبختی که خودت متوجه مسئله شدی. میتونید کارهای ناتمامتون رو تمام کنید. خیلی کارهاتون مونده، خیلی مسئولیت ها دارید. همش رو سر و سامون بدین و بارتون رو سبک کنید. اون دختر عمتون کجاست که دیروز باهاتون اومد؟ نتونست بیاد. آخه شوهرش از استرالیا برگشته. هر کسی سرش به زندگیش گرمه. فقط یه شریک زندگیه که میتونه تو همچین شرایطی کنارتون باشه. میتونم یه سوال شخصی ازتون بپرسم؟ بله، بپرسید. شما میتونید دوباره با زنتون آشتی کنید؟ یعنی ایشون این قابلیت رو داره که دوباره بشه بهش اعتماد کرد؟ پسرتونم که خیلی کوچیکه و خیلی نسبت بهش وظیفه دارید. تو این شرایط و مشکلاتتون اون هم نه اصلا. معلومه که نه آقای دکتر. پسرم و زنم تو خونه خودم هستم.
من ازشون جدا شدم. خیلی عالیه. پس دوباره به زندگیتون برگردید. نمیدونید وقتی وضعیت شما رو بشنون چه حالی میشن. تو کشور ما شوهر همه چیز زنشه. ایشون و بچه‌تون خیلی به گردنتون حق دارن. با برگشتنتون زندگی اونها هم رونق میگیره. دفعه بعد که من بیام اون دیگه تو این دنیا نیست. مامان دیگه بار دیگه بذار صداشو بشنوم. لطفا بذار صداشو بشنوم. مینا جان اینجور صداها رو نباید بشنوی تا دلت بلرزه. حداقل بذار یه پیامک بدم لطفا. فردا صبح که تو رفتی فرودگاه سیم کارتتو میذارم تو گوشی خودم. بهش یه پیامک میدم تو هم تو گوشیت سیم کارت استرالیاتو بذار. حالا هم برو پیش شوهر دخترم. اون منتظرته، فهمیدی؟ نباید این قضیه رو بیشتر از این طولش بدیم. پاشو دخترم، باید صبور باشی. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.